بله داداش منور. سلام علیکم، حالت چطوری؟ علیک السلام. بریه یه خبر بد دارم. خانداداش سکته قلبی کرده. چی دارین میگین؟ کی؟ همین چند ساعت پیش، اما الان حالش بهتره. تو یه کاری کن، بیا اینجا. شما نگران نباشین، تلاش میکنم خودمو برسونم. خداحافظ. خداحافظ. داداش تو که میخواستی امتحان بدی، اون چی شد؟ بیا خیال پسر، چه امتحانی؟ تازه اون دیپلمو میخوام چیکار؟ برای کار کارمندی ساده؟ همینجوری نشستم دارم صاحب صدها هزار روپیه دارایی میشم، چرا الکی وقتم هدر بدم؟ تو خیلی خوش شانسی پسر. ما اگه یه دایی یا عموی اینجوری داشتیم زندگیمون عالی میشد، مگه نه جمیل؟ آره پسر، هر کسی اینجوری شانس و تقدیر خوب نداره. اما یه چیزی هست، اونم این که ما یه شانس خیلی خوب داریم، چون ظفر دوستمونه، مگه نه ظفر؟ آره داداشم. یه لحظه. بله مامان بگو مشکل چیه؟ چرا همش زنگ میزنی؟ تو کجایی؟ ما اینجا نگران تو بیمارستان نشستیم. بهتون که گفتم واسه کارهای کارخونه رفتم به زمینا دارم سر میزنم. منور هر دقیقه داره از تو میپرسه. خب بهش بگو وقتی کارمو تموم کردم میام اونجا، خوشگذرانی که نرفتم. باشه زود بیا. باشه میام. فعلا بچه ها باید برم. پسر میخواستیم سینما بریم که. فردا باید بریم داداش. با اجازه. خداحافظ. داداش حساب شده. این که رفت ما هم پس بریم. آره بریم. زن داداش، شما که دستتون خیلی سخته، زود باشید بریم پیش دکتر. نه جایی نمیرم. اگه نرین زخمتون عفونت میکنه، لطفاً برید پیش دکتر. من خوبم. زن داداش، شما هنوز از من عصبانی هستین؟ من که همه تلاشمو میکنم که از دست من ناراحت نشین. ببینین خودتونو به چه وضعی انداختین. چند روز لباسم عوض نکردین. من از لباسم براتون بیارم؟ براتون میارم زن داداش. سلام مادر. زود برگشتی. سلام علیکم بابا. علیک سلام پسرم. منو قبول نکردن واسه همین زود اومدم. بهادر پسرم، بهتره یه سر به گیتی بزنی. چرا؟ چی شده؟ چیزی نشده، همینجوری. یعنی چی چیزی نشده؟ رفته بود تو آشپزخونه کار کنه، دستشو سوزونده. بهتون که گفته بودم نذارین سمت آشپزخونه بره. حتی بهتون تاکید کردم که واسهش صبونه درست کنین. آخه تا کی پسرم؟ قبول دارم از خانواده پول داره، اما اینجا خونه پول دارا نیست. اینجا باید همینطوری زندگی کنی که ما زندگی میکنیم، مثل ما. قدسیه بهش یکم زمان بده. مگه ما زمانو ازش گرفتیم آقا قنبر؟ بالاخره که باید کارا رو یاد بگیره. موقع یاد گرفتن این اتفاق پیش میاد. شما هم دیگه شورشو در آوردین مادر. آره پسرم، فقط مامانت اشتباه میکنه. آخه ما از این ازدواج لعنتی چی به دست آوردیم؟ جهیزیه رو که اصلا ولش کن، حتی کارت هم ازت گرفتن. چیزی رو که از این خانواده بزرگ به دست آوردیم فقط عصبانیت و غصه است و بس. چیز دیگه ای به دست نیاوردیم. یه عروس بدعنق که هیچ کاری هم بلد نیست. یه ذره جلوی اون زبونتو بگیر قدسیه. گیتی ببینم. چرا؟ گیتی بذار دستتو ببینم. ببینی چی کار میتونی بکنی؟ خیلی درد میکنه نه؟ نه، خیلی لذت میبرم ازش. خوشحالم که دستم سوخته. گیتی نیازی نبود تو بری تو آشپزخونه.
به رعنا میگفتی اون واسه چای یا صبونه درست میکرد. خواهرت حتی با من درستم حرف نمیزنی. اینقدر به هم بد و بیرا میگی. بعد من بهش بگم برام صبونه درست کنی؟ تو هیچی نخوردی نه؟ یه چیزی برات میارم که بخوری. من چیزی نمیخورم. چرا چیزی نمیخوای؟ تا کی خودتو گرسنه میذاری؟ یه چیزی برات میارم بخوری، بعدش با هم میریم دکتر. میخواد منو ببره پیش دکتر. دستم تمیزه، بخور. گفتم که نمیخوام بخورم. گیتی میدونم از دست من نمیخوای بخوری، اما با غذا نمیشه قهر کرد. و توی این خونه به جز من دیگه کسی نیست که ناز تو رو بکشه. واسه همین بخور، بجنب. گفتم که نمیخورم یعنی نمیخورم. پس بیا ببرمت دکتر. نمیخوام برم. محض رضای خدا بیشتر از این اعصاب منو خورد نکن گیتی. به قدر کافی از دست ظفر عصبانیم. تو اونو کجا دیدی؟ همون جایی که واسه کار رفتم. اونجا یقه منو گرفت، منو تحقیر کرد. بعد گفت که از خونه اقبال خان دزدی کردم. ما تو هیچی بهش نگفتی؟ دندوناشو نشکندی؟ من اونو بزنم؟ من چه جایگاهی دارم؟ اون صاحب همه چیه؟ صاحب خونه اقبال خان، زمیناش و همینطور کارخونهش. اما من فقط شجاعت داشتم که عاشق دخترشون بشم، که اونم قسمتم نشد. چی؟ بابا همه چیو به ظفر داد. کار خوبی کرد. مگه من چیش می شدم؟ به من چه کارخونه‌شو میخواد آتیش بزنه یا به کسی ببخشه؟ برای من اصلا مهم نیست. میخوای پیش دکتر بری یا؟ دستت چطوره؟ خوبه. گیتی چت شده؟ وایسا منم بیام. من نمیخوام کنارم باشی. ازتون انتظار نداشتم. این همه اتفاق افتاد اما لازم ندونستین به من بگین؟ بهت گفتم واسه همین الان اینجایی. آره اینم مخفیش میکردی، درست مثل کارای اون گیتی. کارای گیتیو که اصلا حرفشم نزن. این دختره اصلا آبرویی برامون نذاشت. تا همین چند روز پیشم از مردم پنهون میشدی. اینا همش نتیجه مهر و محبت بیجای زنده‌داش نفیس است. من میدونستم که یه روز اون گیتی همچین دسته گلی به آب میده. همه ی پدر مادرها بچه هاشونو دوست دارن. زنده‌داش کار دور از انتظاری نکرده. انشالله به سلامتی تو هم بچه دار میشی. دوستش نخواهی داشت، نازشو نمیکشی. زنده‌داش شما بیخیال، من نمیخوام با شما حرف بزنم. تو این خونه هیچکی نگران من نیست. میدونین اگه این موضوع به گوش خانواده شوهرم برسه چقدر بهم تیکه میندازن و حرف بهم میزنن. اصلا شما به این فکر کردین؟ آبجی شما میدونین مادر شوهرم چی گفت توی خانواده‌ت اینجور اتفاقا میفته؟ دخترای خونه‌تون اینجورین؟ اینقدر بهم تیکه انداخت که نپرسین. حتی گفت دخترای خانواده‌تون با کلفتتون قرار میذارن و عاشق اونا میشن. فریحه اصلا همچین چیزی نیست. واقعا؟ زنده داشت این حرفا شما میزنی؟
مردم همچین فکری نمی‌کنن. همونی رو میگن که به چشم میبینن. چیزی که دیده میشه واقعیت محضه. بیچاره داداش اقبالم و به کام مرگ کشونده اون گیتی منحوس. اقبال حمله بزرگی پشت سر گذاشت، اما این زن داداشای ما میخواستن که گیتی بیاد بیمارستان، اما من اجازه ندادم این کارو بکنم. به هیچ وجه نذاشتم صداش کنن. اون وقت منور کوتاه اومد. تو برو استراحت کن، خسته شدی. آره آبجی، از بس نشستم کمرم درد گرفت. بریم. در ضمن دکترها چی گفتن؟ داداش اقبال کی از بیمارستان مرخص میشه؟ بعد ازدواجش چه زبونی در آورده؟ آبجی فردوس مگه کم بود؟ همشون بر علیه دخترم هستن. نمیدونم چی کار کنم. باید بهش بگیم زن داداش. بالاخره اون دختر این خونه است. یه راه حل وجود داره زنمون. خب راستی کارت چی شد؟ با شکیب حرف زدی؟ هیچی نشد داداش و هیچی هم نمیشه داداش. اما شکیب که راستش سفر رسید اونجا و راجبم حرفای چرت و پرتی زد. شکیبم حرفای اونو باور کرد. یه ذره پس‌انداز داشتم، با اون سر میکردم. از این به بعد نمیدونم چطوری میگذره. نگران نباش، همه چی درست میشه. 2-3 تا شرکت دیگه هم هست که واسطه دارم، باشون حرف میزنم و میبینم چی میشه. در ضمن گیتی چطوره؟ شرایطش الان بهتر شده؟ شرایط خونه همونطوریه. هنوزم منو خدمتکار خونه‌شون میدونه. منم فکر میکنم که تا آخر عمرم براش خدمتکار میمونم. داداش والا تو خیلی زود ناامید میشی. برای عاشق یکی شدن و به وجود اومدن مهر و محبت یه ذره زمان نیاز هست دیگه دوست من. داداش تو قلب اون برای من هیچ مهر و محبتی به وجود نمیاد. توی قلب تو که هست، همین کافیه. به قلبت اعتماد داشته باشه، تلاش کن قلب اونم به دست بیاری. وقتی این دوتا به هم وصل بشن دیگه هیچی نمیتونه جداشون کنه. تو هم با این دلداری دادنات. ببین داداش، باید یه کار چیزی برام پیدا کنی. باشه پیدا میکنم. تا وقتی کار پیدا نکردی بهم کمک کن این متن کتاب رو ویرایش کنی. آیا نکاح یه پیوند قویه حاج آقا؟ بدون شک هم پیوند. آیا دیگه جای سوالی میمونه یا نه؟ نکاح جواب همه سوال هاست. پس ما رو به نکاح هم داریم. ये इश्क तुम न करना ये रोग ही लगाए दफन खुद करे है फिर सोग भी मनाए. چرا گریه میکنی؟ من و تو قراره یه عمر با هم بمونیم. وقتی با اجبار و زور با یکی بمونی، پس یه عمرم چشات پر از اشکه. گیتی اگه بودنت با من و مصلحت خدا بدونی، پس برات خیلی راحت میشه. برای گریه‌هات یه شونه پیدا میکنی یا برای ابراز خوشحالیت یه دوست؟ من نه شونه تو رو میخوام و نه دوستی تو. از اینجا برو، منو تنها بذار.
چقدر راحت به من دستور میدی گیتی، اما این برای من یه اجباره. نمیتونم رهات کنم، نمیتونم ازت دور بمونم و نه ازت متنفر باشم. قدرت تحمل منم در نظر بگیر. از اینجا برو. میرم. قرصاتو بخور. در ضمن رافعه رو میفرستم که بهت غذا بده. نمیدونم باید این کار رو انجام بدم یا نه، اما لازمه که گیتی در این مورد بدونه. سلام خانم، حالتون چطوره؟ من خوبم. تو گیتی چطورین؟ گیتی خوبه؟ بله گیتی خوبه، منم خوبم. شما چطوری؟ یه چیزی میخوام بگم. بله بفرمایید. راستش اقبال خان چی شده؟ همه چی خوبه؟ هیچی خوب نیست بهادر. اقبال سکته قلبی کرده. سکته قلبی؟ بهادر اگه ممکنه گیتی رو بیار بیمارستان. من همین الان گیتی رو میارم. شما بگید کدوم بیمارستانی؟ سلام علیکم. علیک سلام پسرم. همه کارا انجام شد. آقا سمیر بفرمایید این سنداتون، اینم از بلیتتون. پروازش کیه؟ پرواز شنبه است. زنده داشت فری هم می اومد خوب می شد. ازش خدافزی می کردم. به نظرم اون چند روزی حیدرآباد میمونه. پسرم تو تلفنی با فریه خدافزی کن. ببین ویزات اومده، بلیتت اومده، همه کارات پیش رفته و دانشگاه هم ثبت نام کردی. دیگه دیر کردنت کار درستی نیست. مامان خیلی عجله داره تو رو بفرسته. در ضمن تو خیلی خوششانسی. قبلا مامان محبتش خیلی زیاد شده بود. تا من حرف از خارج میزدم ناراحت میشد. همیشه هم میگفت هرچی میخوای بخونی تو همین پاکستان بخون. منم هیچ وقت ول نکن. دوستت داشتم دیگه. که اینطور. پس یعنی شما سمیر رو دوست ندارید که میخواید بفرستیدش خارج؟ خیلی دوستش دارم. واسه همین دارم از خودم دورت میکنم. تو اینجا چی کار میکنی؟ بابام کجاست؟ میخوام بابا رو ببینم. بابا تو ببینی؟ تو که همه این نسبتاتو از بین بردی و با این خدمتکار 2000 رفتی. حالا سلامتی بابات برات مهمه؟ گیتی اومده اقبال خانو ببینه. نیومدیم حرفای مزخرف تو رو بشنویم. واقعا؟ نمیتونه ببینه. تو کی هستی که مانع من بشی؟ برو. بهت که گفتم. الان همه کار این خانواده منم. هم پسر دوی اقبالم و هم عصای دستش. اون که خیلی وقت تو رو از قلبش بیرون کرده و از وقتی که بیرون کرده حالش خیلی بهتره، وگرنه کارهای بیشتر مامانت که قرار بود جونشو بگیره. این مزخرفاتتو تمومش کن. نیومدم حرفای بیهوده ای تو رو بشنوم. گفتم که نمیتونی. آدم باش. به نظر میرسه درسی که بهت دادم و فراموش کردی. این معلم بودن تو برای خودت نگه دار.
از اینجا برو. من بدون دیدن بابام هیچ جایی نمیرم. کدوم بابا؟ چه بابایی؟ اون بابات که به خاطر تو الان توی این وضعه؟ هرچند قبلا هم از تو خوشش نمیومد و الان که شدیدا متنفره. هیچ پدری نمیتونه از بچهش متنفر بشه گیتی. واقعا؟ پدری که بچهش آبروشو تو ملأ عام ببره هنوزم بچهشو دوست داره؟ این چرندیاتو تمومش کن. گیتی بریم داخل. بهادر از اینجا بریم. تو حرفای اینو باور میکنی؟ این آدم یه دروغگو و دغل‌بازه. همین که گفتم از اینجا بریم. وای مجنون، نشنیدی زنت چی گفت؟ هری، اگه اینجا بیمارستان نبود مطمئن باشی درس حسابی بهت میدادم. گیتی، این نمیتونه مانع تو بشه. بریم. من این زرنگ بازیاتو خیلی خوب میفهمم. حتما با این فکر اومدی با گیتی میرم، نقش بازی میکنم، مظلوم نمایی میکنم و دایی هم شما رو میبخشه و قبولتون میکنه. مگه نه؟ این بلند پروازیاتو دیگه ول کن. جایگاه تو یادت بیارم. تو نوکر بودی، نوکر هستی و نوکرم میمونی. مقامت بالا نرفته، برعکس به خاطر تو گیتی مقامش پایین اومده. قدسیه کار خوبی کرد، رفت عیادتش. قهر پدر و مادر و بچه ها هر دو طرف رو اذیت میکنه. نه والدین آرامش دارن و نه بچه ها. ما همین الان داشتیم از تو حرف میزدیم. اومدین؟ حال باباش الان چطوره؟ خب راستش نتونستیم ملاقاتش کنیم. دکتر گفت ملاقات ممنوعه. گیتی بیا اینجا دخترم، بیا کنارم. نه دخترم، گریه نکن. از خدا بخوا زودتر بابات سلامتیشو به دست بیاره. من خیلی خوشحالم که تو عصبانیت و غرورتو فراموش کردی و به دیدنشون رفتی. کار خوبی کردی. گریه نکن دخترم. ای بابا. ببین دخترم، بچه ها اگه جلوی بزرگاشون سرخم کنن باعث عزت و سربلندیشون میشه. گریه نکن دخترم، حالش خوب میشه ایشالله. بیچاره خیلی ناراحت شده. از یه طرف باباش مریضه، از یه طرف نمیتونه ببینتش. راستی بقیه خانواده با شما چه رفتاری داشتن؟ متاسفانه رفتار همشون مثل همون شب بود. چیزی عوض نشده. چون حال اقبال خان خیلی بد بود خواستم گیتیو ببرم اونجا که اونو ببینه. یعنی چی؟ یعنی هیچکی با شما حرف نزد؟ نه. وای این مردم خیلی کینه این. هرچی نباشه دخترشونه. این حرفو جلوی گیتی نزن لطفا. هرچی باشه بازم خانواده‌شن. آدم هر چقدرم قهر باشه اما تو مشکلات خانواده‌اش همونقدر حساسه که موقع آشتی بودنشون حساسه. ای بابا چرا همچین حرفی بزنم؟ دیوونه که نیستم. این تارا برای آرمان بدشانسی آورده. با آدم مرده نمیشه تو هم ببینی. شما فکر میکنید من الان زنده؟ من با آرمان یه جا مردم.
چرا از مامان بابات واقعیت رو پنهون میکنی؟ کدوم واقعیت؟ همین که بابام نمیخواست منو ملاقات کنی، همین که نمیخواد منو ببینی، که گیتی نباید جلوی چشم ظاهر بشه. این از حماقتم بود که این موضوع رو فهمیدم و رفتم بیمارستان پیشش. جایی که بحث آبروی تو وسط باشه لازم نمیدونم که جلوی بقیه اونو بیانش کنم. خود نفیسه خانم با هم تماس گرفته بود که اقبال خان دلتنگ توه. ظفر همیشه دروغ میگه، اون که عادتشه. نه، اون دروغ نمیگه بلکه راست میگه. وقتی میگفتم دروغه که به محبت بابام اعتماد داشتم. بابا همیشه از من متنفر بوده و الانم بیشتر از قبل از من متنفره. من نمیدونم چرا رفتم بیمارستان که ببینمش. گیتی، اقبال خان پدرته، الانم مریضه. ما باید اینو در نظر داشته باشیم. من میرم خونه لطیف، اون یه کار برام پیدا کرده. لطفاً دعا کن اینجا منو قبول کنن. میدونی کیا اومده بودن؟ کیا؟ گیتی و بهادر. دیدی؟ من میدونستم که این نفیسه یه جوری بالاخره به اونا خبرها رو میرسونه، اونم به دو خودشون میرسونه اینجا. حالا گیتی کجاست سفر؟ آره کجاست؟ فرستادمش بره. بهش گفتم دایی حتی نمیخواد قیافشم ببینه. اون بهادر احمق خیلی تلاش کرد که بیان، اما من یه چیزایی بهشون گفتم که دیگه پیداشون نشه. آفرین، کار خوبی کردی. اونو ببین، اول آبروی همه خانواده رو با خاک یکسان کرد، حالا اومده باباشو ملاقات کنه. راستی من یه چیزی رو اصلا نفهمیدم. زنده داشت نفیسه چطور بهش خبر دادی؟ نکنه گیتی و بهادر با اون در ارتباطن؟ آره، حتما در ارتباطه. به هر حال بذار اقبال حالش خوب شه و برگرده، من به حساب نفیسه میرسم. صدا در نیاد. شنیدی؟ یادت بمونه. یالا دختر، زود یه چای دم کن. همیشه طولش میدی. خودت چای درست کن، غذا رو که من درست کردم. خب که چی؟ سفره رو من پهن کردم. زنده داشت شما چرا اینا رو آوردین؟ خودم جمع می‌کردم. تو همینجوریش هم تنهایی به کارهای خونه میرسی. منم فکر کردم بده من چای درست کنم.
خواهش میکنم زنده داشت، الان دوباره دستتونه میسوزونین. تو خونه هیچ وقت کار نکردم برای همین. آره میدونم، واسه همین میگم خودم درست میکنم. درسم چایایی تو خیلی خوبه. آره داداش بهادرم چایای منو دوست داره. درسم چای درست کردن خیلی سخت نیست، من بهتون یاد میدم. باش. من اینو میبرم.